وقتتون بخیر. امروز میخوام برم ببینم مواد سازنده زمین رو اگر تغییر بدیم چه اتفاقی رو زمین میفته. مثلا اینجا جزء مواد سازنده زمین مثلا بحثی که خیلی داغه، حالا دیوکسید کربن زمینه. من تا یه حد خیلی زیادی میخوام افزایش بدم، ببینم چه تغییرات دمایی یا جور دیگه در سطح زمین اتفاق میفته. پس من میام میزان دیوکسید کربن زمین رو زیادش میکنم. میبینیم همینجا اصلا رنگ این تغییر کرد. خب میزان دیوکسید زمین اصلا یه ذره بزرگ شد. من زمین رو تو اون وضعیت نرمالش میذارم، ولی با دیوکسید کربن زیاد دیگه. حالا نه در این حد، مثلا 1/10 زمین رو ما دیوکسید کربن کنیم. این نصفش کنم. خب جرم زمین 1، ولی دیوکسید کربن زمین مثلا 15 جرم زمین دیوکسید کربن باشه. یه مقدار خیلی زیادی دیوکسید کربن مثلا فرض کنیم تو زمین آزاد شده. ببینیم چه اتفاقی میفته. اصلا همین اول کار فکر کنم وضعیت حیات به هم بریزه. همینجا ببینید هنوز هیچی نشده، به 76% رسید و کاهش پیدا کرد. خب ما الان زمینی داریم که یه مقدار زیادی دیوکسید کربن داره. من اگر بخوام اتمسفرش مثلا یا ابرارم نبینم، اینجا میتونم این کارو بکنم که ابرها و اتمسفر رو نبینم و وضعیت زمین رو رو گرافاش بخوام ببینم. بله اصلا خیلی شرایط تغییر که همین اول کار دمای متوسط رو -2 درجه و ارتفاعات بیشتر شدن. فشار اتمسفر تقریبا نصف شده. ارتفاع آب هامون بر اساس کیلومتر بخوایم ببینیم خیلی زیاد شده. خب حالا تو بلند مدت ببینیم چه اتفاقی میفته دیگه، چه بلایی سر زمین میاد. الان ما یه زمینی داریم با همون جرم خودش، ولی میزان دیوکسید کربنش خیلی بالاه. حالا دیگه مشخص نکردیم این دیوکسید کربن الان مایع جامده، ولی 15 جرمش دیوکسید کربن. تو بلند مدت من سرعت شبیه سازی زیاد میکنم. الان مثلا تا الان یه چند ماهی مثلا تو شبیه سازی گذشته، دما و فشار میبینیم کم کم داره میره بالا. خیلی تغییر کرد. دما میبینیم این سمت داره به سرعت میره بالا تا ماکسیموم 250 درجه. خب این حیات اصلا پس از بین میبره. با این وضعیت به سرعت میبینیم دما داره زیاد میشه تا 500 درجه. حالا اینم باز خودش جای بحث داره، چرا افزایش دیوکسید کربن اصلا زمین سرخ شد به مرور زمان. الان مثلا طبق شبیه ساز 20 سال گذشته دما تا 1400 درجه اصلا گوله سرخ شد. یعنی ممکنه زمین اصلا متلاشی بشه اینجوری. و 3000 درجه ما کاری نکردیم، تنها کاری کردیم افزایش دیوکسید کربن سطح زمین بود. یه مقدار زیادش کردیم و میبینیم زمین عملا داره متلاشی میشه. یعنی اصلا از شدت گرما و در طول زمان الان طبق شبیه سازی مثلا شاید 200 سال گذشته، ولی دما تا 4000 درجه تقریبا اومده بالا و جرم زمین رو اینور میبینید که داره از بین میره. خب من اگر اینو بیشترش بکنم چی میشه؟ دیوکسید کربن بیشتری به زمین بدم. خب جرم زمین همون 1 باشه، ولی یه مقدار زیادیش عملا اینجا حدود نصف جرمش دیوکسید کربن باشه. ببینیم حالا چی میشه. دما تا 4000 درجه هم رد میکنه یه لحظه‌ای، دوباره جرم داره کاهش پیدا میکنه. این سمت میبینید و عملا زمین، حالا اصل چیزی که ما دنبالش بودیم، غیر قابل سکونت شد دیگه. یعنی با افزایش دیوکسید کربن سطح زمین دما رفت بالا، جرم داره از دست میده. حالا تحلیل همینجوری مثلا من بخوام بگم، شاید برای اینه که
این دی اکسید کربن به صورت گاز میاد، گرما رو در سطح زمین حفظ میکنه دیگه، گرمایی که ناشی از تابش خورشیده حفظ میکنه، باعث افزایش دما میشه. این تحلیل همینجوری منه، ولی کسی اینو دقیق تر میدونه، علمی تر میدونه، خوشحال میشیم بگه. خب این هم بلایی که سر زمین میاد با افزایش دی اکسید کربن. ممنونم ازتون، تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.